منو گوش بدین مزخرف میگی از خونه من گم شه بیرون. نمیدونستم قسم میخورم شفق تو بگو باور کنین من هیچی نمیدونستم چرا نمیدونستی ها؟ چیه؟ آموزشگاه میری برای درس خوندن یا داستان گفتن؟ تو چه جور دختری هستی؟ نمیدونم مادرت چطوری بوده. سنموس رفتار خیلی درستی باهات داشته. باید افسارتو دستش میگرفته. تو خیلی بی‌حیایی. با اون زبونت خودت میگی که منو عروس خودت کن. من تو رو عروس خودم کنم. برو بیرون. از اینجا گم شو. خورم ببینین چی داره میگه. بهت داره تهمت میزنه، داره دروغ میگه. نمیدونم این حرفا رو از کجا آورده. مگه چی بهتون گفته؟ خورم این میگه که تو بهش قول ازدواج دادی. این داره دروغ میگه مگه نه؟ داره دروغ میگه مگه نه؟ گریه نکن عزیزم، آروم باش. نتونستی تحمل کنی؟ تو از من مخفی کردی که تو شفق